This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian آموزش زبان فارسی. تمرین 60. Exercise 60. به فارسی بنویسید و تکرار کنید. Put into Farsi and repeat. لطفاً موضوع را به من بگویید. لطفاً موضوع را به من بگویید. همیشه راست بگو. همیشه راست بگو. بابا، لطفاً این کت سبز رو برا من بخر. قشنگ و ارزونه. بابا لطفاً این کت سبز رو برام بخر. قشنگ و ارزونه. بابا لطفاً این کت سبز رو برا من بخر. قشنگ و ارزونه. بابا لطفاً این کت سبز رو برای من بخر. قشنگ و ارزونه. پسرم، بیا نزدیک من بنشین. پسرم، بیا نزدیک من بنشین. فقط روی این صندلی بنشینی. فقط روی این صندلی بنشینید. فقط روی این صندلی بنشین. فقط روی این صندلی بنشین. اول سالاد بخورید. اول سالاد بخورید. 10 دقیقه بعد چاییتون رو بخورین. 10 دقیقه بعد چایتون رو بخورین. غذایت را با قاشق و چنگال بخور. غذایت را با قاشق و چنگال بخور. برو ببین کیست. برو ببین کیست. لطفاً بشقابتون رو به من بدین. لطفاً بشقابتون رو به من بدین. لطفاً 1 فنجان قهوه به من بدهید. لطفاً 1 فنجان قهوه به من بدهید. لطفاً 1 لیوان آب به دوست من بدین. لطفاً 1 لیوان آب به دوست من بدین. لطفاً 1 لیوان آب به دوستم بدین. لطفاً 1 لیوان آب به دوستم بدین. لطفاً 1 استکان چای به او بده. لطفاً 1 استکان چای به او بده.